شعر در شهریور ماه 94 در رجای شهر سرودم به نام متهم. در چنین شهر گل و بلبل حقیقت متهم، مردی و مردانگی مرد و رفاقت متهم. یک زمان تار سبیل مرد بود و قول او، ریش حاکم شد پسر تار سبیلت متهم. باغ تا در قبضه خار و خس و هرز علف، سرو آزادی که می افراشت قامت متهم. شام تاریک و شب هول و سیاهی برقرار، آفتاب دشمن دیرین ظلمت متهم. ماده اصل براءت را خدا رحمت کند، طبق حکم علم قاضی کل ملت متهم. متهم در دادگاه عدل ما شاکی شده، شاکی بدبخت بی جرم و جنایت متهم. پشت پرده اصل کاری خورده است و برده است، آفتاب دزد را آورده اینت متهم. مثل آن خانم که شب برخاست پاورچین یواش، جیب آقا را تکانده صبح کلفت متهم. آنکه می پاشد اسید آزاد می چرخد، ولی دختر لب قنچه ابرو دوتا خط متهم. یا که جریان خمینی شهر یادت هست؟ نه؟ اصل کاری رفت و یک بدبخت پاپت متهم. اولی بر گرده مردم سوار است و رها، دومی که زیر او آورده طاقت متهم. 8 سال آزگار آقای والا چی بگم، مملکت را ریخته در هم پتومت متهم. شیخ دیشب شیشه می توی پاکت کرد و برد، خورد می را شیشه را بشکست و پاکت متهم. از زمانی که پلیس سایبری تأسیس شد، هر که ایمیلی زده یا بوده در چت متهم. دور دنیا کرده حاجی حال و حول و عیش و کیف، ما و یک دیش و LMB و عربست متهم. زاهد و زنهای شوهردار و عمری ارتباط، دختر همسایه با من نیم ساعت متهم. اون نمازش بی وضو و غسل بود و شد امام، من که شعرم با وضو بود و طهارت متهم. شعرهای دیگر حالو بگو اصلا به هیچ، با همین شعری که سر تا پا جسارت متهم.